من همه چی رو ازت گرفتم، همه چی رو. برای به دست آوردنت کور شده بودم، نتونستم ببینم که توی چشات اون عشق قدیمی نه، بلکه حس مادرانه است. ولی من اون عشق رو ازت میخواستم، همون عشق قدیمی که خیلی وقت بود از دستش داده بودی. نمیتونم برات دعا کنم زینب، فقط منو ببخش زینب، منو ببخش.